دستگاه رو در حالت سرمایش روشن میکنیم، ثبت میکنیم تا موتورش استارت بزنه و گازش به خوبی به گردش در بیاد. اگر گاز دستگاه 22 باشه شلنگ 22 و اگر 410 باشه شلنگ مخصوص 410 رو به گیج و یونیت بیرونی متصل میکنیم. قدم بعدی اینه که با چارلن مخصوص شیرالنی مسیر رفت گاز دستگاه رو میبندیم. وقتی که مسیر رفت بسته بشه همینطور که مشاهده میکنید عقربه گیج میاد پایین و گاز برمیگرده درون موتور و ذخیره میشه. پس صبر میکنیم تا این عمل به درستی انجام بشه. و حالا نوبت بستن شیرالنی مسیر برگشت گاز دستگاه. توجه داشته باشین که این شیرم باید حتما تا آخر محکم بسته بشه تا موقع باز کردن اتصالات هیچ گازی هدر نره. الان باید دستگاه رو خاموش کنی و تمام.